دوستان و قومای گل سلام. از افغانستان و پاکستان که است باز خبری هم آیا تعلقات حکومت پاکستان قد حکومت طالبان که در افغانستان است. دیگه همونطور که ما از پیش هم گفتم، ما نرمالی یگو نیوز را که دیلی بیسیس نیوز که است اونا ما نرمالی کاور نمونم انلیس که اونا که است نشاندهی دزی کنه که اونا که است یگو هیستوریکل امپورتنس داره. دیگه مستی نیوز که ما اینا از خاطر که است هیستوریکل امپورتنس داره که است یک نو حساب کنو روح نشون میده منی تعلقات طالبان که است قد پاکستان و نرمال ریلیشنشیپ را که ناد منی پیشنه 3-4 دهه داشتن او که است روحش که است چنج میشه. چرا ما 3-4 دهه از خاطر از میگم که این مطلب پروژکت خوگاه شروع شد، البته و نامش چنج شد، اول مجاهدین بود به زود که است طالبان 1 2 3 هنزوالا که است در پروژکت شده. خب برای اینکه که مثلا ما که است رقم انالایز کنم، اول که است ما شما رقم بکگراند میدم، از بعد که است ما بنیاد یک کتاب را که است میلم که او کتاب رم که است یک دن افغان لیکای کده که از صوبه سرحد است، ما از خاطر زو سلیکت کردم که او زمان است که مطلب تحریک طالبان پاکستان که است در عروج خوب بود دیگه. بس یعلم چر که تنشن هی بنیاد شمی است. بس ما خاطر میخوایم بگم که پاکستان چه طرف سوچ منه و طالبان چطور سوچ نه و برای اینکه ما سورس زیر بگم که اونا چطور سوچ منه و ما یک دنه افغان را کتاب شرکسته سورس جور منم بنیاد ازو سوچ رکسته و منم که منی ازو کسته و مختلف حساب کنو که طبقات یا افغان رکسته ده منی ازو چیزا کده دیگه. ما پورا کتاب رفرنس نمیدم لیکن ما مو اهم پوینتایش در نظر از ما که تعلق داره در زیر ایونت که مطلب در زیر وضع میشه اونو برای تشریح کدو ازنه. خب موری که است اول طرف بکگراند. خب بکگراند چطور است؟ شما خبر استین که پاکستان که است توقعات داشت که وقتی حکومت طالبان که در افغانستان باید یک است یک فرندلی حکومت برای پاکستان میشه و پاکستان که است از طرف افغانستان که یک لمبه باردر داره که است اور که است از او طرف که است بیغم میشه. لیکن همونطور که شما در جریان هستین در زیر اوضاع که است بسیار زیاد حمله که است در پاکستان که است شده از شمال شم که است که مطلب نرمال صوبه سرحد بود دیگه، از او گاه که بود مطلب خالی برای فاتا ایریا بود، مطلب ترایبل ایریا بود یا که است منی جو در زبان پاکستانی که مو بندوبستی ایریا مثلا در شهری علاقه اورم خاص طور پر کلوز در پنجاب که است یه واقعات میشه و دیگه که است منی بلوچستان که از پیش قض واقعا هم شد خاص طور پر منی پشتون بیلت علاوه ازو که است منی بلوچ بیلت هم که است منی زو موشه و از پیش که است مطلب صرف اوغو بود یا که است منی زو که است نادر و کوشش منه که منی زو که است بلوچ رم که است شامل کنه، سیندی رم شامل کنه، منی زو پنجابی رم شامل کنه و این اپروچ که است در افغانستان شده دی تجربه که است کامیاب دیگه. اونجا خاطر او تجربه را که است اینا میخواد منی پاکستان هم که است بایر وزیر ما اول کم بکگراند میدم از بعد که است ما شما خودون چون نتیجه خود به خود اخذ میتونین که مطلب پیترنی بیهیویر که شما بینگرین بس شما خودون چون ده باز نتایج که است میرسن در منی افغانستان همونطور که شما در جریان هستین نرمالی که است جنبشی پیشنه دفعه مطلب اول دفعه طالبان بود زیادتر افغان بود دیگه همزو خاطر طاقت از نکست در جنوب و مشرق افغانستان بود لیکن دمزی دورانی 20 سال پیشنه 20 سال نکست بسیار زیاد کار کردن بلی شمال کست منیزو کست ازبک و تاجیک رم کست نکست شامل کردن و این دفعه شما وش کردن که در قراری کست طرف نوردرن ایریا افغانستان را تاجیک را زد، ازبک را کست زد. نامنی ازرم کست کوشش کردم تر شما خبر هستین مولوی مهدی بود صرف یک دنه که است که مطلب او را مینا تاب شورده نتنست و اور که است کشت دیگه نالی دیگه شما منطق را شما فهمیدین که مثلا که است نام مذهب که است استعمال منن بزمو قوم را که است در زیر قوم خودون چه میزنه این منی پاکستان هم که است دیگه چرکی رزیستنس که است نارمل از طرفی اقوام غیری اوغو است در منیزی که است مطلب سیندی پنجابی اردوی سپیکینگ منیزی که است بلوچ است همزو خاطر که است اینا مو ټیک استعمال هم ترکی نامستان تاجیکا را استعمال کرد، تاجیک را قد تاجیک زد، ازبک قد ازبک زد. این دفعه که است اینا که است پنجابی را قد پنجابی میخواد ده، سیندی را قد سیندی میخواد ده، بلوچ قد بلوچ میخواد ده که است و
Manezi kesta ta یک حد را کسته کامیاب هم است زیلی است کسته شما کسته منگرن که حتی او آدمایی که منی حکومتی پاکستان کران سرویس کردن و منی حساب کنو که او جگه اونار جای میده منی میڈیا شر جای دادن که مثلا کسته او ذهن سازی مردماره کنه مثل اوری جان مقبول اوری او باوجود ازی که درو پیشی مخو منگرن که مثلا کسته فوجی پاکستانی را بلیش کسته اتیک میشه بعضم کسته او دینوان یک اپولوژیست کسته میشه او کسته میشه ای ریکامندیشن را کسته دری اگر شما کسته گوش کن گواشر کسته کی نباید کسته حکومت کسته طرفداری طالبان را کسته کنه تبالم کسته خب اینال ما بگم که مطلب او د کدام جای نه کسته د مغالطه است خطرناکی پارت ازی کسته د کجاست خب برای اینکه ما اور بگم دیگه نال ما کسته حواله از کتاب را میدم خب نامی کتاب است که آترش اول ما بگم که مطلب نویسندهش کسته د نامی عقیل یوسفزی است و این کتاب کسته در 2012 کسته توسط نگارشات پبلیشرز لاهور کسته شایع شده و نامی خود کتاب است طالبانائزیشن افغانستان سے فاٹا سوات اور پاکستان تک خب مطلب کتاب کسته در زبانی اردو است همونطور که ما گفتم آترشی عقیل یوسفزی است که خودشی علاقش کسته از شمالی علاقه جادی پاکستان است دیگه هم زو خاطر ما کتاب انتخاب کردم که از این پیشم که ما گفتم که مطلب خود از این چرک لوکل است از لوکل داینامیکس کسته و از سوچی افغانا کسته چای که او قوم پرست چی است چای که اونا کسته مذهبی است لیکن ولی جمهوریت کسته یقین دارن چای که اونایی که مطلب کسته جمهوریت را کفر حساب منن و حساب تر بگی که سلفی گروپاش است و چای که اونایی که میکس رجحان دارن مثل طالبان وری که هم قومی چیزا دارن هم جذبه دارن و هم کسته مذهبی جذبه دارن بیسیکلی کسته اونا مین ایدیل از نایی است که اونا کسته در تصور نه نرمال مردم خل نکی نام استن یک مذهبی چیز است لیکن ما که مطلب قصدی را که فهمیدم او چیز را کسته فهمیدم که اینا کسته سوچ نه که مثلا کسته افغانستان یک زمان کسته امارت بودن اونطور که مثلا شما از دوری امیر دوست محمد خان توغمنی بچه شیر کسته نه یعقوب خان را کسته توغمنی از بعد کسته شیر علی خان را کسته توغمنی مطلب از بعد کسته تو چیزا را کسته توغمنی نامشی چیز است امیر عبدالرحمن کسته توغمنی از بعد کسته بچای شیر کسته توغمنی خلاصه کسته اینا بیسیکلی امور هی دوباره کسته میخواه چیزا بیره خب ما از بلی تاپیخ کسته دور نشنی مخالی کسته میخواستم نشو بدم که نیچری ازی چیز است نیچر ازی است که نمیخواه که نظام حکومت بیره که صرف کسته افغان باشه لیکن منی از او چیزش منی پروژکشن شی در طرز حکومت چی کسته بالکل سختگیر سنی والا کسته چیزا باشه مثلا کسته سنی ما بگم غلط میشه بلکه ما بگم سلافی تایپی ذهنیت نظام حکومت منیزو که اورم کستش در انترپریتیشن قبایلی در شدید افغان والا قبایلی ذهنیت کسته مثلا کسته یک معجون اگر ما بگم مثلا کسته یک مکسچری سلافی اسلام کسته قد یک قبایلی اوغو نظام قبایلی افغان کسته ایراردوش که تو یک جای کی کنی او نظام حکومت نظام شه لیکن اصل او کس کی مطلب باید حکومت کنه صرف باید اوغو باشه مثلا کسته یک قومی پروجکشن دن اینی مطلب یک چیزش است تقریبا تمامی خبر است لیکن بعض اوقات مردم کسته ویشفول تینکینگ داره مثلا کسته تر سوچ نه شاید کسته یار اینا مورم جگه بده شاید کسته اینا نرم شونه مثلا مادریت که نام که مطلب اینا شاید مادریت شونه گود طالبان بیت طالبان والا تقسیم یای تر اینا کسته شاید کسته استستی طرف جمهوریت بوره شاید هم که اینا دیگه اخوام را کسته بیلا دیگه همزو خاطر کسته ما این کتاب را حواله میدم اگر ما بگم خو تمامیم گیار خو تو خو حاضر استه و چر که تو حاضر استه دیگه همزو خاطر کسته تو هر چیز را غلطی افغانا میگیری این انترپریتیشن است تو است مثلا کسته توی را یک قومی
نقطه نگاه کسته ایر تو اینترپریت منی امزو خاطر کسته ما یک دنه کتاب اوغان را حواله میدم که خود اوغان است بزمزو خاطر زیبانی خود زور که ما بشنه که خودون از نکسته بگه یار اوغانا کسته درو چطور سوشنه و او کسته مورا طرفی چیزا کسته مورا مطلب ای الزام از بلیز ما کسته پاس میشه که یار تو از رای و کسته تو از تعصب بالا کسته ای اینترپریتیشن کسته داره. خب منی کتاب کسته د منی یک علاقه کسته و د باره ازی مگه کی مگه د منی صوبه سرحد کی مطلب فاٹا ایری فاٹا کسته فیدرلی administrative ایریه پاکستان کسته د منی زو کسته تقریبا کسته آف دنا ایجنسی در شما خبر هستین کرم ایجنسی مگه شمالی وزیرستان جنوبی وزیرستان ملاکنڈ کستن زولا نمایش که نکسته میله سوای ملاکنڈ که مطلب قد افغانستان بارڈر نداره 6 دنه زی ایجنسی ها کسته قد افغانستان کسته بارڈر داره. خب ای چرا مطلب ای کسته امپورتنت است خاطر از امپورتنت است که مطابق از این کتاب کسته حکومت افغانستان کسته هی سی فاتار کسته ای سی خود کسته حساب من امزو خاطر د منی حکومت افغانستان از 1975 یعنی د دوری داود خان کسته اونا کسته هیر منی کتاب منشن نمونه 1975 کتاب کسته صرف موگه که حکومت افغانستان ای کسته ای علاقه آفت ایجنسی پاکستان را کسته که د منی فاتا است اور اینا ایسی افغانستان حساب من بزبریزو بالکل علیده وزارت قائم کده که نام ازو وزارت است وزارت امور سرحدات اقوام و قبایل ای کسته بس یعنی مطلب ایر مازبل اینترنت کسته گرفتم کسته ایر مطلب ای وزارت کی قائم شده تروی داود خان قائم شده لیکن تمام حکومتا کسته ایره از وزارت را شنده. خب بزنال ما کم دیتیل از وزارت را مگم که مطلب وزارت چطور امپورت چرا اهم است بزیر مطابق کتاب مگم و هیچی تعلق داره دزو گبایی که ما زی پیش کسته گفتم. خب مطابق از زمان داود خانم تر که گفتم شروع شده تا دوری کرزی هم بود تا دوری غنی هم را بود بزیال د دور طالبان هم کسته ای منیزی کسته نگاه شده مطابق ای وزارت کسته چکارم نکه مطابق ای وزارت کسته کوټه اشته د منی برای نه صرف منی سکولا کالجا یونیورسیتیا برای مردمایی که د منی فاٹا است اینا کسته می تنه کوټه سیستم در بالکل مختص سیټا در که نامنی کالجا یونیورسیتیا افغانستان کسته منی مختلف فیلدا کسته خانده میتنن بلکه اینا کسته کوټه در منی مختلف وزارتای افغانستان کی بریز نا کسته ناون جبور ملازمت کنه و حتی که از این ایریه کسته نا کسته ممبرزی پارلیمنت هم کسته داشتن دیگه ایر مانم مگم ایر کسته خود نزی کتاب کسته یوسف زی کسته مگه بازو مگه مطلب کسته چرا ایتر کسته چرکی نامستن کسته حکومت افغانستان ایتر سوش نکی علاقه کسته حصه افغانستان کسته جور میشه بس من تر گفتم که ای وزارت کسته تابالی کسته حصه حکومت طالبان هم کسته ونیزی کسته منده. خب ای چرا اهم است دیگه بریزی که مطلب ای چرا اهم است ایر کسته مو کسته یک حصه دیگه ازی کسته مو ابوگی منیزی کسته مو گه منی حکومت سرحد کسته مطلب د منی سرحد ولا افغانا کسته اینا منیشی دانشورایش کسته هم سیکولر قوم پرست کسته و هم کسته مذهبی دانشورایش کسته عموما کسته اینا منی خو بیس منه که اگر یه گوتیم کسته افغانا کسته بال شنه دینوان یک تحریک کسته بال شنه که مثلا کسته مو صوبه فاٹا را صوبه سرحد را و بلوچستان را کسته اینا از پاکستان منتی کنی و حصه افغانستان کنی اگر مو کسته بریزی بال شنی آیا حکومت پاکستان کسته ای کپاسیتی داره یا استیت پاکستان مثلا ای کپاسیتی داره که مطلب مور روک کنه یا نه کنه مثلا ای گبر ما درونم کوم مثلا کسته در دوری کتاب کسته درو کسته می خانم کسته بس مطابق از بیس کسته اینای تر مگه که افغانا کسته یک کلان حصه افغان کسته ایتیم منی کراچی کسته آباد شده و از 1980 بعد کسته ای سلسله مطلب جاری شده که افغانا کسته منی صوبه سند کسته و منی صوبه پنجاب کسته د منی تمام شارایش کسته اینا بزنس های خوردن کسته آبادی خوردن و خاص طور پر کسته ای کسته چیزر کسته شمگه دباره کراچی کسته گب میزنه که مثلا کراچی کسته
است کلانترین شهر است که مثلا کلانترین پاپولیشنی چه زرک است اینا دمونیش داره بزازی پیش کست اینا چند دفعه کست 3 دفعه دزی علاقه کست مطلب طاقت خوره کست نشو هم ده دمونی کراچی کست مطابق ازی آتر کست. خب بس منی از افغانا خو مطلب چطور بیس نمگه اگر فرم سال گوٹ مو بخوای که آزاد کنی آیا حکومت پاکستان میتونه ده یک وقت هم فاتا را کنترل کنه هم سرحد را مثلا پشاور را کسته یا که مثلا کی پی کی که شما نام ششتن او را کنه بس منی آیا اسلام آباد را کنه چه که من اسلام آباد هم کسته اوان کسته یک درو د اکثریتی چنج میشه و آیا مترو کراچی را سنبال میتونه و صوبه بلوچستان را کسته مثلا اگر یک وقت وانا بال شنه بلوچستان کراچی کسته و اسلام آباد کسته کٹ کٹ شهرها کسته بزلاوی زینا خو منی پورا شهرهای سیند و پنجاب کسته نا پیلاو کدن خاص طور پر منی پنجاب کسته و امو تر کسته اگر کی پی کی کسته خیبر پختونخوا کسته اون بال شنه و فاٹام کسته اگر بال شنه آیا اینا تمام یک جای که بال شنه حکومت پاکستان کپاسیتی داره کی کنه کنه بس مطلب اینا پاسیبیلیتی موگه که مثلا کسته وانای قرار میتنه دیگه لیکن اونا کسته یک مثال دیگر هم کسته میده بس او مثال کسته اونا کسته از چیزر میده از سکار میده مطلب بس مگه کسته مثلی افغاناور کسته سکام کسته مطلب تر اسپایریشن دارن مطلب تر کسته جذبه دارن تر آرزو دارن که مثلا کسته مخالصتان کسته از انډیا کسته یک صوبه پنجاب را کسته جدا کندن خالصتان کسته مو جور کنی سکای انډیا کسته لیکن چرکی مطلب یک کوارتر از نکسته مثلا کسته 25% سیکا کسته در مختلف شهرهای انډیا کسته اونا کسته پیلاو شدن و د عنوان بیزنسمن کسته د با عنوان کارباری طبقه کسته و او طبقه کسته تحریک سیکار کسته کمزور منه چرکی اونا کسته میخواه چرکی اونا کارباری مفادات از نقد انډیا وابسته و زمزو خاطر کسته اونا مطلب خالصتان تحریک را کسته و تر چیزی شرنمونه مثلا کسته سپورت شرنمونه یا فر مثال کسته دیسکریج باقی سیکار که مثلا کسته اونا متحده یک جایی کسته بال شنن و از انډیا خود اون خور کسته جدا کنه و امو گبر اینا مگه از 1930 بعد کسته از 1980 بعد که اینا که مثلا افغانا یک کلان حصه شی که دمونی کراچی آباد شدن و د مختلف شهرهای پنجاب رفتن اسلام آباد رفتن و مختلف دیگه شهرهای سند علاوه کراچی که اینا که آباد شدن اینا کسته تجارتی مفادات شی وابسته است قد حکومتی قد پاکستان کسته قد اگزیستنس پاکستان کسته بزمزو خاطر کسته او از 1980 پیش کسته مثلا کسته اگر تو ناره قوم پرستی میزدی مری افغانا کسته بسیار زیاد کسته چیزه داشتن مطلب اثر داشتن افغانا کسته را ویلکم مکدن لیکن از 1980 بعد چرکی کارباری مفادات افغانا کسته قد استیت پاکستان کسته وابسته شدن همزو خاطر کسته یک کلانی سی افغانا کسته درو دیسکریج منه مطلب او تر ویلکم نموشه مزید کسته مگه ای کسته افغانا کسته کمزور کده. خب دیگه خویی چی تعلق داره دزی تنشنی که در مابین پاکستان کسته قد افغانستان است منیزی کسته حکومت پاکستان کسته توقعات داشت که وقتی طالبان حکومت چیزر کسته دبلی افغانستان که ټیک اوور نه حکومت شرکت بگیره بزنا کسته مثلا کسته جنگایی که مثلا تی تی پی کسته مثلا کسته چیزا کنه نیوترالایز کنه مثلا کسته اور منی افغانستان آباد کنه فر مثال کسته اور نه لکه نه کسته دمنی پاکستان کسته حمله کنه لیکن حکومت طالبان کسته اونا چی سوچ بنا اونا کسته تی تی پی کسته نه صرف نگاه کدن بلکه اونا کسته میخواه پهلاو کنه د منی سندیا ببره منی پنجابیا ببره منی بلوچا کسته اینا کسته بیره و ای تر کسته اینا د بلی جنگ را کسته از منی فاتا کسته را بیر د منی پنجاب منی سند کسته و منی بلوچستان تا که مثلا کسته حکومتی پاکستان کسته مجبور شونه که اونا کسته مذاکرات کنه و منی مذاکرات کسته الاو کنه که مثلا کسته تی تی پی کسته فاتا ایریا را کم سے کم کسته اونا بیتنه دزو ایریا کسته اونا باین و اونا کسته اونجا چیکار کنن که از خود حکومت بچلن همو تر که حکومت طالبان منی افغانستان همو تر یک حکومتی طالبانی پاکستانی کسته دمنی فاتا ایریا باشه دمنی فرست استیپ کسته دیگه همزو خاطر کسته حکومت پاکستان اول قد از نام مذاکرات کردد لیکن وقتی که مطلب ای چیزا کسته ای مطالبات کسته طرف طالبان میشه که مثلا کسته تی تی پی کسته شما الاو کن دمنی
فاتا ایریا که است تا که مثلا اینا که است خود خوب باشه و اونا مسلح باشه و اونا ایریا را رن کنن بالکل رنگ حکومت وری از خود حکومت که است بالکل داشته باشن. وزیر که است حکومت پاکستان که است مخالفت کرد چرا که مثلا اگر تو ریشتی که مثلا سوچ می‌بینه که اگر تو ریشتی که وی علاقه رن کنه بازم خو مطلب طالبان که است ور میتونه علاقه را اسی افغانستان جور کنه چرا که اونا آلردی اونجا یک وزارت جور کردن در نام ازو که است و ای که است از 1975 که است پلنج که است روی داوود خان اشتشتن و از بعد هر چقدر که حکومت آمده چای که کمونیست بوده چای که مجاهد بوده چای که طالب بوده چای که دموکراتیک بوده تمام شی مطلب تصور داشتن که یه علاقه که است جدا کنن و یک تریک که طالبان است که مطلب پاکستان قچ مذاکره تای دباو بیل از بعد مذاکرات کو مطلب شریک هیتر چیزا کنو که خون مو یک سولوشن برای پیدا کرد لیکن در زیر سولوشن که است یک علاقه که است از منی پاکستان که است جدا کنه اینینج که است اینی چیزا که است اینینج یک ډیډلاک که ما د مثلا مزه خاطر ما ضرورت محسوس کردم که مثلا که است ای ویدیو که است جور کنم تاکه مثلا که است قومار بگم که مثلا که است یک هیستوریکل دیولپمنت که درو موشه درو منیزی که است از خاطر ازی هیستوریکل است چرا که پاکستان که است مثلا که است یک لانگ پروژکت داشت که مطلب تصور میکرد برای استراتژیک دیت خو منی افغانستان که است او فیل شدم دو خاطر پاکستان که است یک ریورسل کردن و دمزود سلسله شما که است در او مینگرن مطلب ما خودم زو پرسپکتیو مینگرن که مثلا اگر هفته یک روز یک گنټه وری تی وی ازرگی مثلا که است دمنی بولان که است اگر اشتن مثلا که است یک ریورسل شیفتی چیزی که است پاکستان نشون میده توخ کنی که مثلا که است تاچیق از در مومن چرکی دمنی حکومت پاکستان تبال که است طالبان که است خاص طور پر زیاد چیزا درن نامزو چیز استن دیپ روت داره مایتر بگم با منیزو که است یک بلوک اپالوجیست است که اونا که است مثل اوریجان مقبول وری که اونا که است درو چیزا که درین که مثلا که است درو مسلسل در یک چرکی اکثری پاکستانی که است مذهبی سوچ داره اونا که است در دیپ سوچ نمیتونه که درو چیکار میشه قد ملک که است درو چیکار میشه و دا قد نه درو چیکار میتونه شونه او پاسیبیلیتی هر کس اونا سوچ نمونه اونا مذهبی ولا سوچ نه که اوی برادر از ما ای افغانی برادر از ما هستن ای که است بزمزو اسلامی ولا که است نقطه نگاه که است منیزو که است توغ منن دیگه مزو خاطر که است خطراتی که مطلب میتونه برای پاکستان بایا اور که است اونا که است درو د بارش که است سوچ نمونه خب منیزی که است ما دیگه است که است ما دیگه سی زیره که است ما قچمو بگم که ای ترست که خودی تی تی پی که مثلا که است که جور شده کم درباره استرنگث که است من از کتاب بگیر چرا که دومنه ایسای های که درباره پاسیبیلیتی های که است مثلا که است اوقاز پاسیبل است که مثلا که است مو مطلب تی تی پی اوقاز طاقت داره مثلا طالبان اوقاز طاقت داره که اونا که است بیتنه فاتار که است جدا کنه خیبر پختونخوا قد بلوچستان را که است جدا کنه چرا که اگر شما تای کامنتاش که است بخوانین بعض اوقات که است مثلا شما اگر سوشل میڈیا فالو نین خاص طور پر افغانایی که مطلب کم روخش طرف طالبان است اونا چیزا کنه اونا درو مو که است بلوچستان را لیبریت مونی مو کی پی کی را لیبریت مونی مو که است فاتار لیبریت مونی مطلب مو که است اونا را آزاد مونی دیگه خوب آیا اونا هی چیزر داره باز ما دوباره که است تروسط ازی کتاب مگمی کتاب که است 2012 شده که نوستن که است 11 سال کونه کتاب است لیکن اعداد شمار کی میدای که است ایم که است از 11 سالی پیش است مطابق ازی که است دمنی چیزا که است دمنی فاتا که است و خیبر پختونخوا که است تعدادی آدمایی که اینا که است که داشتن تی تی پی که است او تقریبا یک لگو 25000 میشه بازی که است اگر شما خود چون کتاب رفته خوانده میتونید بریک داون مونه که کدام گروپ د کدام علاقه د کدام ایجنسی چی قز است د کدام ایجنسی کدام گروپ چی قزه کدام گروپ د کجا است دیگه اونا که است ور تمامیش که مونه یک جای کی ده مطابق اندازی که است یک لگو 25000 است یک که است او آدم است که اونا که است اکتیو است دیگه اونا مثلا گبای زونار گپش نمیزنه اونایی که حمایت است حمایتیش هستن یا اونا که مثلا خاموش حمایتی از هستن دیگه اونا که است
دیگه خاطر که است یک بسیار کلان فورس است اگر تو که است بشنی سوچ کنی دیگه مثلا که است خب بزینا که است چطور فایننس شدن چطور ارگانایز کردن خودون خو که است تا وجا رساندن دیگه بریزو که است اینا مثلا مختلف طریقش مثلا کی کتاب مگه خودون ارگانایز کردن چرکی مت که ما پیشتر گفتم که افغانا که استن اونایی که خاص طور پر کم تاجر پیشه که بودن کم مطابق در ذهنیت کاروباری که داشتن اونا که در اکثری شهرهای پاکستان آمدن از پنجاب گرفته سند که است تا بلوچستان را که است مختلف شهرهاش اینا آمدن و خاص طور پر منی کراچی که است یک کلان آبادی که است منی جور کردن و منی کراچی که است اینا مگه هر چقدر که سیٹ آدم داشتن مطلب هر چقدر که مالدار آدم بودن مطابق مالدار دیگه او دیفینیشن چی نداده که مطلب چقدر پیدا داشت پر منی کاتگوری مالدار بوده بهرحال اونا مگه هر کس که مطلب صاحب حیثیت و مال که بودن طالبان که است تمام لیست از نار که است جور کردن و از نار که است دونیشن میخواستن و هر کس که دونیشن را نمیداد باز اونار که است اغوا که است اغوا برای تاوان والا که است یا باز اونار که است مکشتن که است بزمزو خاطر که است مطلب یک تروی یک خوف و تروی اکسپلویتیشن که است اونا که است خودون خورا فاندینگ خور که است کردن و امود سیستم که است اینا اگر شما وش کنن که وقتی که طالبان بله علاقه زرجات گرفت و آزرگو من الارم کردن وضعیت که است تو میشنیدم گفت گاڑیای شیر گرفته ذاتی گاڑیای مردم گرفته ذاتی موتورسایکل مردم گرفته بله زمین مردم که است مثلا تو اگر دهقانی بریست که است ټیکس دادن مختلف طریقه که است از مردم که است ټیکس گرفته رئیستن یا مثلا که است بعضی علاقه که است مردم کی بیچارگو اصلاحیت نداره وزنارم گم شما باید اصلا که است بایرینش تعول کنه اگر نکردین بدلیش یعنی قص پیسه بدین اگر نکردین مطلب گرفتار کو جیل کو ترک که است ټپ کو دیگه مزو خاطر اونا توخ کنه که اکسپلویتیشن جاری بود بعضی اوقات د نام کوچی که مطلب زمین گرفته یا گوسپوی مکشتش مطلب اونا مختلف تکنیک که است مردمار که است لوټمار که است مکدن این تکنیک که است نام پاکستان که است بسیار د کامیابی چلاندن ایر که است نه که است د منی افغانستان هم که است مونه دیگه مزو خاطر که است چرکی مردمار چش مونه مزو خاطر فاینانشل ریسورسز کافی است دیگه که است مطابق از کتاب که است منیزی اینتلیجنس ولام که است مختلف ملکان میتونه اینوالو باشه و علاوه زو که است همونطور که ما گفتم کلان حمایتی اینا دارن که مطابق از که است او اکتیو ممبرای اینا با قاعده تنخواه میدن بزوی که است نوجوانایی که بیکار است در منیز علاقه که است خوب بیکار زیاده دیگه هم در منی پاکستان شما خبر هستن که بیکار آدم زیاد است دیگه اونار که است تو تنخواه دی و مزو خاطر ایزیلی که است ریکروت میشه مذهب عنصری مذهب عنصری قومی که است محترم اترکشن داره بس تو که ولی که تو پیسه معافر کنی شر طاقتم که آفر کنی نسلخ طاقت دیگه تو شرافر کنی خب بس خامخا که است جوانا که است طرف تو کش مخره بزمزو خاطر بریزی سوال که آیا ای پاسیبیلیتی است که مثلا که است برای پاکستان که خطر جوش نه آن واقعی است چرکی اینجا کلان سورس فایننس است و کلان سورسی آدم است و منچ کست موتیویشن هم هستن و اینا ای کار کست ازی پیشم کردن خیبر پختونخواش موشنده خبرن که چند دفعه پاکستان آپریشن کردن تا بالیم کست مسئله کست حل نشتن و د افغانستان نه کست کامیابی کست و طرف ټیک اورم کده بزمنی ازی کست شمویر من اندازه دن که اینجی صرف مذهبی عنصر کست نیه نه منیزی کست قومی چیزم کست است امزو خاطر کست یک براد چیز داری تر نیه که مثلا تو بگیار کست صرف مذهبی گروپ است که مثلا این چیز را کست مطلب سپورت منه قومی اونایی که مطلب قوم پرست گروپ است اونام کست کافی زیاد سپورت نه بز منیزی کتاب کست یک جای دیگر دیسکشن را کست میده زبانی خودونی ممبرای زی طالبان کسته که منیزو کسته مذهبی گروپایش کسته ایر تصور داده مثلا اگر ما کسته پیدا کنم اینش کسته موگه که هر چقدر که برای حقوق افغانا که مثلا ازی پیش که کوششا شده و مطابق تاریخ و مگه خاص طور پر دوری که مطلب برطانیه که اینجی بودن تمانی فاتا و خیبر پختونخوا د زیریه که بودن دیگه او کسته چیزا مگه وقت که اینجی که مطلب قومی تحریکای افغانا که مطلب چلیدن اور کسته مذهبی گروپاهی کسته اور کسته راهنمایش کده بز بلکن قوم پرستا کسته بس قدزو مذهبی چیزا کسته سات دادن بز منیزو کسته او کسته نمایش میده اونا کسته مگه نامی خوشحال خان خټک کسته فقیر اف ای پی حاجی صاحب ترنگزی بچا خان سرنور فقیر کسته اینی او راهنما است که اونا مگه اینا کسته
مذهبی چیزا داشتن، مطلب رجحانات داشتن و مذهبی تحریکای برای قومی حقوقی افغانا کسته بودن، لیکن قوم پرستا کسته اینار ساعت دادن، اینار کسته همیشه سپورت دادن. لیکن فی الحال کسته اونام کسته قوم پرستا ناره قوم پرستی رو میزنه، لیکن مفادات شکسته قد استیتی پاکستان کسته وابسته هستن. همزو خاطر بزو طالبان گفته کسته مو کسته یک قرار از واسه قوم پرستانیه یک کار کسته مو منی، مثلا کسته طالبان هی منی که مثلا کسته مو یعنی د دیگه زبانی ترسته که مثلا کسته مو کسته هی افغانستان نه صرف میگری بلکه علاقایی که مثلا کسته د توسطی معاهده گندمک که شده شما اگر تاریخ زی ما بلگو ویدیوی دیگه بگم ما اینچ کسته صرف که شهره منم معاهده گندمک کسته مطابق معاهده گندمک کسته یه علاقه فاتا کسته و علاقه کویته و سی بی کسته نار کسته است انگریزا کسته سپیشی افغانا گرفتن خاص طور پر کسته بچه چیزا کسته از یعقوب علی خان است و از او بعد کسته عبدالرحمن کسته هم کسته یه معاهده کسته کد انگریز کسته کدت و انگریز کسته د بدله زی معاهده که مطلب یک دنه کینگ شموشه دیگهش ریتیفای نه دیگهش کسته ریتیفای نه مطلب سی دنه امیر یا کینگی که افغانا د زمان داشتن نه تمامش کسته ریتیفای کده بوده دیگه منی زی کسته بز انگریز کسته مثلا کسته منی آخرنی ایسی زی ریتیفیکیشن کسته بزور مطلب بیر چیزا میده که اگر فرم سالگو کس بلی افغانستان تیک کد یا مثلا یگو چیزا که داشت بز انگریزا کسته اونار ملیتری قد فاینانشل سپورت میده مزو خاطر دوره که عبدالرحمن کسته خلاف ازرگو که جنگ که کد انگریزا کسته عبدالرحمن را کسته نه صرف ملیتری اسیستنس ده انوانی توپ و رایفلز و ملیتری ترینینگ و بلکه پیسه هم کسته وردد و همو کسته ریزلت شد که مطلب ازرگو که مطلب بغاوت یا مطلب تحریک آزادی ازرگو کی داشت و کسته شکست مخوره. خب منیزی کسته بز یخ باید ما بالکل ایده ویدیو بگم یال چرک اشاره کردم بز باز دوستان میتونن چی کنفیوژن شنم از خاطر کم کلیفیکیشن شی مگم که از عبدالرحمن پیش که دیگه او افغانا که بادشاهایش امیرایش که بوده اونا کسته خلاف انگریزا جنگ دور کسته د نامی انگلو افغان وارس کسته مگم مطلب د نظر از سیدن جنگ کسته شده منیزو جنگا کسته ازرگو قد افغانا سات ده خلاف انگریزا کسته جنگ دیگه مثلا کسته باز وقتی که عبدالرحمن را انگریزا کسته حاکم کی جور نه امیر کی جور نه باز انگریز کسته چیز سپورت منه مو حاضر که خلاف انگریزا جنگ کرد انگریزا کسته نار پیسه میده اصلا میده افغانا را که مو حاضر کسته سرکوب کنه منیزی کسته بسیار کلان پند است بسیار کلان نصیحت است چرکی آزری کی مثلا خلاف افغانا خلاف انگریزا کی جنگ کرده منی انگلو افغان وار کسته قد افغانا کی سات داد اونا چرکی مذهبی جذبه کسته توم کده تر توم کده کی انگریز کسته کافر علاقه مو کسته مسلمانی او کسته مسلمانه بز مقدنه کسته سات بدی تو کو مذهبی جذبه کسته انسان مخلص هسته اونایی که مذهبی هسته اونا د جذبه خو مخلص هسته د او کار که مونه اونا قد اخلاص مونه اونا قد اراده نیک مونه لیکن بد قسمتی است که اونا ویژن ندارن نامستن هر چیزی که اونا وش مونه هر چیزی که گوش مونه امور کسته باور نه چر که اونا مخلص انسان هسته چر که اونا هستن ساده دل آدم هستن بزمزو خاطر کسته نیکی و دنیا را کسته جهاز نیکی و بدی کسته تو اونا تر که دنیا است و تر حقیقت دنیا است از اولی هست کسته اونا منه از نگاه حق و باطل تو اونا از نهاز حقیقت کسته ما تب که تاپیق درستم لیکن قبر ما بار گفتم لیکن چر که اهم است دوباره کسته ریپیټ نم د اونجم کسته از رغو کسته اونم زو لحاظ کسته و انزو نگاه کسته طرف انگریز تو قدم زو خاطر نه د انگلو افغان وار کسته خلاف انگریزا کسته از رغو منی زو کسته شامل شد سات ددن لیکن افغان کسته و زو لحاظ کسته تو خونم کده میرایش کسته خاص طور پر مزو کسته زو انگریز را مدد چی گرفت سپورت چی گرفت مو حاضر که خلاف انگریز جنگ کت اونار کسته زد کسته د منیزی که او حاضر که منیخ چنگ کت اونجا کسته مذهبی انصر بود بعض از رگو کسته مورد روش مگم که باز اینجا باز معامله شیعه سنی والا کسته مادت که مثلا کسته امیر از مولی است جی مطلب کسته دیگه تو که مطلب اردو دفعه که حاضر که بیوقوفی کده که قز مطلب کلان چیزش ده توان که بال کده او مذهبی نقطه نگاه است ما کسته مذهبیار خوش دروم از خاطر ازی که اونا مخلص انسان است از خاطر که اونا کسته هر قبر که من قد اخلاص خو من ساده دل آدم هستن
میخوان. اونا میخوای خوب کار کنه، لیکن بدقسمتی است که اونا نمیخوانه، اونا کست سوچ نمونه. برای اینکه تو دنیا رو بفهمی تو باید علاوه ازی که تو توق مونی، مثلا تو تیوی توق مونی، نیوز توق مونی، علاوه ازی که تو گوش مونی، علاوه ازی تو باید بخوانی، هم تاریخ بخوانی، تو باید سوچ کنی، واقعیت رو پلوی یک دیگه بچینی تا که تو حقیقت دنیا رو بفهمی. چرا که تو دوباره امو کارا که برای تاریخ حاضر میشه شده دور عبدالرحمن کشته، امو دوباره قزمو رپیت نشنه. وای که ما ویدیوها رو که جوړ که مگم یعنی هیستوریکال پرسپکتیو یعنی در دنیا گرد ورچم شیفت میشه. مقصد از من یک شمور انترتین کنی، مقصد از اینه که مطلب تایم جم ضایع کنم. چرا که ما مگم دیگه مثلا هر کدام از ویدیوها که بعض اوقات 25 30 منیت شمور که بعض اوقات 40 منیت شمور که میتونه ضایع کنه. لیکن مقصدی تمام از این گباه که است ای است که مطلب بگم که یار ما بله اخلاص شم چای که وازرگوی که لیبرال نه، اونایی که مثلا میگم حقوق انسانی والا تو اونام که است مثل مذهبی اور که است ساده دل انسان است، مخلص انسان است. ما از خاطر اراده از نار ما بله شک ندارم. اونار ما خبر میکنه که است حس انسان دوستی دارن، لیکن بدقسمتی که است دنیا صرف بله حس انسان دوستی که است، یا صرف بله ایمان تو که است، یا صرف بله حق و باطل که است نمیچله. دنیا زو کده کلانتر است، زو کده مور کامپلکس است، زو کده زیاد پیچیده است. اگر تو قصد دنیا رو دو قصد ساده گرفتی خوب و بد و که نقطه نگاه تو کدی یقین که تو خود خورتاوان میدی، منیزی که است قوم خورتاوان میدی، مردم خورت که است تو از او تاوان میدی. خب ویدیو که است دور دراز میشه، در نظر از ما که است کافی است متوخ کنی فیل حال سیچویشن که است نمی درست ما دوباره که است سمرایز منم که مثلا که است افغانا که است از زمانی عبدالرحمن که است اسپیریشن که است نداشتن که مثلا خیبر پختونخوا را که است و بلوچستان را که است و فاټا را از پاکستان که است جدا کنن. برای جو که است وزارت جور کردن، برای که است از اینجا آدمارن جو مبرن اسکول که است دمنی اسکولا که است منی کالج یونیورسیتی که است اونار تربیت میدن که است افغانی زبان که است اینجا استعمال میشن، مذهب را که است انسرش که است اینجا که است استعمال میشن. اونار که است منی حکومت افغانستان وزارتا که است کوټه دارن باقاعده که است نامانی فوج افغانستان باقاعده که است منی شامل هستند. همطور که طالبان که است کسی فوج از نه که است ایرگولر فوج اگرچه بگی اینا که است تمام ایسه یک پروژکت است، ایسه یک اسپیریشن است که از 1975 و این چینج نمیشه. چای که مثلا قوم پرست گروپ باید، چای که کمونیست باید، چای که دموکرات باید، چای که طالب باید، تمامی از که است ایر که است حکومت پاکستان که است خاص طور پر او پنجابیا و او سیندیا و اردو سپیکینگ و او سرایکی و او بلوچ و او افغانی چیزا که است پاکستانی که مثلا اونا که است مذهبی چیزا که است دارن، مثلا که است مذهبی جذبات دارن که اینا که است اسلام را دفاعش منه، اینا که تو خن تر ریشایش تن تر مؤمن آدمان تو خن تر ریش میلن، نماز میخوانن، پیچاخ که است بال میلن، تو مثلا که است تر خاتون ورنه میله برو بدرش نبلی اسکول پاودیم شو تو مسجد دارن نماز میخوانن. اینا که است نمازی آدم هستن، اینا که است حج مورن، اینا که است روزه میگیرن دیگه. او پنجابی سیندی و سرایکی و اردو سپیکینگ افغان که است اونو چیزا از نار که است تو منه د اینزی چیزا که است نه که است بازی مخرن دیگه. اونا که است ایر سوچ نمونن که اینا چیز میخواه، اینا که است اصل میخواه یک کلان افغانستان که است که منیزو که است تاجیک، ازبک، آذرا که است پنجابی، سیندی، بلوچ که است اینا که است مثل یک چیزا باشن، مثل اور که است زبانی خودون از نه که است اور اینا که است چیزا مگه ما ترمزو که است درو که است د زین من ما لیکن د انگلیزیش که است ما او چرکی مازی پیش قد از نه تاوال جدم گبای نر که است شیندم د انگلیزی که است اور که است مگه سبجکت مثلا تو یک امیری بس تو که است سبجکت داره او که است بالکل اگر مورد ساده زبان ترجمه کنی که است اونر که است سرونت یا د دیگه زبان که است مور بگی که اگر ما ماسترز که است قد چه سلیف یا قد غلام شی مثلا که است تور د عنوان یک شهری که است تور تو غنمونه اگر تو منی حکومت از نامادی اونگه ما امیرم ما هر حق دارم که مثلا تو رو سودا کنم، مثلا تو هر گب که گفتم تو باید گب ما گوش کنی، اگر تو امیر گبش گوش نگیری تو باقی باید تو کسته کشتش نه، تو نه بلی زمین خواه حق داره، نه تو ذاتی حقوق داره، پرسنل حقوق داره که است نه تو از لحاظی چیزا که است که تو بخوای چطور نظام حکومت که است جور کنی، نه تعلیم ما خلاصه که است هر چی قصد که تو دد
باید تو کس امور قبول کنی. از او زیاد کس تو خواسته نمیتنی. مثلا کس بله جنراسیتی از او امیر است که ترچی قز میده یا ترچی قز نمیده. تو مطلب از خود هیچ اختیار نداری، بالکل اونطور که گوسپوه مثلا اونطور که یک سگ است یا فرض مثال تو پیٹ دیگه مثلا تو اختیار مثلا تو اگر گوسپور که تو سنبالی مطلب هر چقدر علف دادی دیگه و زیاد تو خواسته نمیتن، تو میخواستی شرچاخ کنی لاغر نگاه کنی، اگر ناجور شد دل تو سوخت بگیاره میکسته حیوان جاندار است شر علاج کنی خو مطلب جنراسیتی است حساب شه. اگر نه که دیدی ناجور شر لال کدی گوشت خوردی هم گسته یک مرزی تو کستر گفته نمیتن. بالکل اینوی سیستم دیگه چیزار شما مطلب خبر استین، لیکن ما کسته صرف از خاطر زی میگم که این چیز را کسته حاضر چر کی کلو وش کده خبره قد گوشت و پوست و استقان کسته محسوس نه، لیکن پنجابیایی سیندیا سیرایکیا و حتی که وانایی که مطلب منی پاکستان کسته میشنن بلوچا کسته اینا کسته چیزار محسوس نکردن. اینا کسته در مذهبی اکسپکترز نکسته بازی مخرم تر که حاضر کسته در دوران یزو امیرای که خلاف انگلیزا جنگ کرده اونچه کسته بازی خورد که نزبات کسته نه تبایز نار کسته خورد. امید نم که تایم شما کسته ضایع نشده باشه و شما کسته از هیستوریکال دیولپمنت کسته کم گوچش کم باخبر شده باشین توخ کنی که مثلا کسته کدام طرف کسته ای پیش موره. مذهبی جذباتی پاکستانی اگر بلیش زور شد یک حصه پاکستان از پیشی موره، لیکن اگر ریشنل حصه از نکسته شد و پالیسی کسته نه چینج کد میتونه اونو علاقه پاکستان کسته بچاو کنه. خب در امیدی روزایی بهتر، در امید یک دنیای بهتر. تشکر دوستان.